سلام به همگی، من فاطولم و به اولین ویدیوی چنل من خوش اومدید. راستش من خیلی وقت بود که دلم میخواست این چنل رو بزنم، اما مثل 99% آدما هم میترسیدم، هم که نمیدونستم از کجا شروع کنم، نمیدونستم باید با چه ایده‌ای شروع کنم، حتی من نمیدونستم چجوری باید حرف بزنم، چجوری شروع کنم به حرف زدن. اما این اواخر دیگه گفتم بس، تمام این چیزها رو میذارم کنار و فقط شروع میکنم. اصلا دیگه برام مهم نیست که کی راجبم چی فکر میکنه، اصلا برام مهم نیست هر کسی این ویدیوها رو ببینه و تنها چیزی که الان برام اهمیت داره اینه که اون کاری که خودم دوست دارم رو انجام بدم. دیگه اصلا برام بقیه‌اش مهم نیست. واقعا اینجا دیگه فقط خودم. اصلا از اونجایی که من عاشق حرف زدنم راجع به زندگی، راجع به آدما، احساسات، عواطف، انرژی، تمام چیزهایی که به روح انسان مربوطه، من عاشق شنیدن و حرف زدن راجع به اونها هستم و دلم خواست یه جایی باشه که بتونم آزادانه راجع به این مسائل صحبت کنم، بتونم کسی باشم که شده 1% حس خوب به بقیه بده. اگر آدمی با یه مشکل، با یه حال بد نگاهش کرد، احساس کنه تنها نیست و کسی وجود داره که حرفش رو میفهمه. امیدوارم توی این راه موفق باشم. برای اولین ویدیوی چنل چیز زیادی نمیخوام بگم. ممنون میشم که چنل من رو سابسکرایب کنید. اینم اینستاگراممه.